الان 5-6 ساعتی میگذره از تایمی که اکت 3 آرکین رو دیدم و 1 ساعت و نیم 2 سال از تایمی که متنش رو نوشتم تا بخوام شروع کنم ضبط ویدیو رو بزنم که خب درجا رکورد نکردم. هنوزم واسم سخته، یعنی قطعا نکات اکت 3 و این حرفا نخواهیم داشت فعلا، چون من ترکیدم. من هم دقیقا مثل پیلتوورم بین یه جنگ فیزیکی و احساسی و روحانی یا به هر شکلی از هر یونیورسی که با من پارالل میشه هستم با اثر و نمیخواستم دوباره مثل اکت 1 بکنم که اول ویدیو مختلف رو درست کنم بعد آخر بیام سراغ تجربه اولیام با اثر. دقیقا مثل اکت 2 میخواستم درجا اون خام احساساتی که داشتم و شکلی که اکت 3 رو تجربه کردم براتون تعریف کنم که با اکت 2 این اتفاق افتاد، ولی اکت 3 تو یه لول دیگه است و قطعا بازم بعدن سراغ اثر و چیزهای مختلف برمیگردیم، ولی فعلا نمیدونم این برگشتن من به زمین جنگ و عادت به این بازی و ریختن اینقدر اشک مثل پدر یوسف پیامبر که داره کورم میکنه، نمیدونم قرار منو تبدیل به چی کنه. پس نمیخوام به این زمین جنگ برگردم فعلا. همین الانش هم با میم و واکنش‌های کامیونیتی و چیزهای ریزی که این ور میذارن و سریع نکات متوجه میشن تو زمین جنگ هم یعنی هنوز ترکشاش داره به هم میخوره و دارن آزارم میدن. پس بذارید اینطور شروع کنم که من دیشب خوابیدم که یه تایم اسکیپ زده باشم و دیر هم خوابیدم، ریتم بدنم دستمه و میدونستم این اتفاقی که الان میگم قرار بیفته ها، ولی خب من هر موقع دیر بخوابم من باز 8 ساعت خواب اوکیه، ولی ممکنه 10 ساعت بشه. این سری 2-3 خوابیدم ولی 7 پا شدم، چون موقعی که بدنم واسه یه چیز سورپرایز میخواد یه کاریو خیلی سریع انجام بده اصلا شارژه، اصلا خواب انگار نمیخواد و تا 11 صبر کردم دیدم اومد، ولی فایده نداره. چرا؟ چون خب تورنت سرعتش خیلی کمه، بیخیال. 10 تا تب باز کردم و هی رفرش میکردم. ساعت 1 بعد برق میرفت، یعنی تجربه رو نگاه کن. این چیزا رو دارم میگم چون واقعا حائز اهمیته، بخوام خب بگم درگیر چیا بودم، تو ذهنم چی میگذشت، استرس داشتم، میگفتم آرکین تموم شد. من دیشب اصلا اینجوری من امشب بخوابم فردا آرکین تموم میشه. یعنی چی؟ سالهاست که برنامه برق رفتن مثلا هست ولی هیچ وقت طبق اون نبوده. بعد این هفته اخیر هر 3 باری که رفت با برنامه رفت، بعد به طرز جالبی امروز بازم نرفت. به باعث شد من زنگ زدم دوستم، گفتم آقا اکانت نتفلیکس تو بده، برق نرفته، من میشم نگاه میکنم دیگه. دانلود که نمیشه کرد، ولی چون برق هست نت خواهد بود، چون برق میره آنتنم میره. بعد همون لحظه که بهم پسورد داد سایت رفرش شد و لینک اومد. با استرس داشتم دانلود میکردم نکنه برق بره، بذار بسته بخرم زودتر دانلود کنم اینا، که به هیچ دردی هم نخورد چون سرعتش کم بود و با خود مخابرات زدم و آقا ما بعد کلی فریاد زدن و این حرفا اثر رو شروع کردیم. و یه چیزی اول بعد از اکت 2 بگم، اکت 2 با تقریب خوبی کل کاراکترها اینطوری بودن که اوکی ما اون تصویر و درک کامل رو نداریم. حتی یه جور داشت جلو میرفت که مخاطب هم همین بود و تصویر کاملی از چیزها نداشت و این چرخه و تکرار این که تو هر مسئله شخص هی فکر میکنه به نتیجه رسیده و هر بار که میفهمه اشتباه میکرده دوباره فکر میکنه که آها پس حقیقت قضیه اینه و الان به نتیجه رسیدم، ولی بازم نرسیده. باید متوجه بشن آدما که اکثر موقع‌ها قرار نیست به یه نتیجه 100 برسن و سریع اولین نتیجه و چیزی که به ذهنشون میرسه رو پرورش بدن و تا تهش برن. خب چرا؟ اصلا این اکت 3 این داستان به قول خودش و استعاره‌ای یه سیلور بولت خواهد بود برای تمام این اتفاقهای پیچیده و یک راه حل ساده برای همشون میخواد چیز کنه، اصلا میتونه هندلش کنه. که الان من در روزی که این اثر رو تماشا کردم و این ویدیو رو دارم ضبط میکنم به نظرم همه چی درست و اوکی پیش رفت، حتی اگه مورد پسند من نبود. نمیگم جای مورد پسندم نبوده ها، حرفم اینه چون مورد پسندم بوده دلیلی بر این نمیشه که مثلا پایان خوبی داشته. حرفم اینه. و رسیدیم به اپیزود 7. در عین اینکه عملا داریم به موزیکای سیزن یک تصویر میدیم، حداقل به چشم من، مثلا وات کود هاو بین، یه چیزی رو یه قدم باید برگردم عقب‌تر راجع به جیس در نظر بگیرید و همین حرفی که جلوتر داشتم میزدم. این تقاضای مخاطب برای سریع نتیجه گرفتن که حالا مثلا 0 و 1 بودنش رو هم حتی کاری ندارم و اذیت کردن این مسئله، یعنی اون تصویر کامل رو نداشتنه. اینو میخوام بهتون بگم الان که ما دیدیم جیس چی دیده و چطور بشریت کلا بین میره،
دوباره برید اکت 2 رو ببینید و وابسته به اینکه در چه سایدی خودتون رو قرار بدید میبینید که چطور حرفای ویکتور و این خردمند بودنش آزارتون میده و این شکل صحبتش و اینکه به جیس چی میگه یا نمیگه با کانتکستی که الان شما دارید چقدر حس متفاوتی میده و حتی ممکنه حالتون به هم بخوره به نسبت اینکه میگم تو چه سایدی باشید و از اون فازی که داره و با کنار هم قرار دادن یک سری کلمات و این چیزا حق به جانب میگیره و چه مسیر اشتباهی رو داره طی میکنه. یعنی وای بر من این قراره به کجا برسه. و خیلی من با این قضیه حال کردم که الان با وجود این کانتکست کاملا میشه یه نتیجه دیگه گرفت. هیچ، بازم میتونه 0 و 1 نباشه. هیچ، اصلا در مبحث همین نتیجه گرفتن چون دیگه سوار امواج بودم و وای نمیسادم که فکر کنم، یه جا من خودم هم یهو سری نتیجه گرفت. اصلا حواسم نبود که صبر کنم ببینم این شدتش از داستان ویکتور تو خود بازی خیلی بدتره ها، پس الان چطوری جلوشو میگیرن. اگه کسی متوجه نمیشه نیازه بگم که من تو نکات اکت 2 هم برای اینکه کسی اسپویل نشه اینو نگفتم، ولی لیگ پلیرها که داستان ویکتور رو میدونن الان متوجه هستن منظورم چیه. ویکتور تو خود بازی هم اینطوری که آقا احساسات موجب رنج و عذاب بیشتر انسان ها میشه، پس اونو کلا ازش بگیریم و همه رو بکنیم سایبورگ. خب ولی دقت نمیکنه که دقیقا همون احساسات ما رو آدمی میکنه. اما چیزی که من بهش توجه نکردم این بود اینجا دیگه داره توی لول روحانی و کاسمیکی میرسه که فراتر از ساخت بلیتز کرانک و سایبورگ و این حرفاست. خب باز داره فاز جیزس بازی در میاره تو خیلی لول بالاتری نسبت به گیم و اصلا اینو حواسم نبود و کلا این مسیر داستانی که داشت طی می‌کرد خیلی حال کردم کلا. اگه قرار آدم‌ها اشتباه کنن و در نهایت قراره به اون تصویر، مثلا اگه من باشم من جیزدزم، به اون تصویر نزدیک شن، چه کاریه؟ خودم جای همشون زندگی میکنم و فکر میکنم مگه قرار نیست همشون مثل من بشن؟ من جای همشون رو پر میکنم دیگه، مگه نه؟ خیلی هم خوبه دیگه. و یه چیزی بگم حالا فعلا با تئوری و نکات و بدونم مخصوصا واسه اونایی که لول پلیرن، فعلا به کلاغ و سوین و اینجور چیزا کاری ندارم که چی رو ردکان کردن چی رو نکردن. مدل ویکتور تو سیزن 1 چی بوده، حالا با اینکه صورتش نشون ندادن اینجا چیه، تو خود انیمیشن هم ردکان کردن عوض کردن، سر وید دیک شدیم، یا بحث انیمیشن که صرفا والپیپری بودن، یا فن فیکشن ها و چی میشه چی نمیشده چی شده از قبل به خاطر همین داستان ها و کامیونیتی لولو این حرفا. من با این چیزا کاری ندارم، میخوام اون تجربه احساسیه رو شهر بدم. ولی یک سری جاها میبینید که برای اینکه کانتکست بیشتری داشته باشه، چون ممکنه لولو مثلا تجربه نکرده باشید و من تجربه کردم داستانش رو میدونم، خب یه سری جا اون تجربه فرق میکرد دیگه، نیاز یه سری جا توضیح بدم در همون حد، نمیخوام وارد اون نکاته بشم. یکم دوباره برگردیم عقب، سر اکو من منفجر شدم، یعنی اصلا اکو منو پاچوند این اکت از خیلی جهات. خب یعنی همین مسئله که تو هر داستانی کاراکتر توی موقعیتی قرار میگیره که میدونه آینده چی میشه، یه اطلاعاتی رو داره که به اون شخصی که عزیزشه نمیتونه بده، ولی باید ابراز احساسات کنه مستقیم به کسی که دیگه پیشش نیست، بگه چقدر دوستش داره بدون اینکه حتی طرف متوجه بشه. دیوونم میکنه اصلا یه سری جا. بعد حالا توی این کانتکست آرکین خب خیلی بیشتر، همه جا اونقدر تاثیرگذار نیست خیلی چیزها، باید ببینید تو آرکین یه سری چیزها چطور به خودشون فرم گرفتن. و یکم برگردیم جلوتر، به خاطر اینکه از همون اپیزود 7 یک پروسه احساسی رو بر من سریع استارتشو زد، به جز اینکه حالا این سوالی که خودم میپرسیدم خب هایمردینگر چی شد و این حرفا، یا اینکه چطور تو هر یونیورسی باشی چیزها به هم چطور نزدیک میشن، دیروزور یک سری اتفاقات در اصل میفته و اینا، به یه مسئله هم همینطوری داشتم واسه خودم فکر میکردم که کی این گذشته کامل کنار زده میشه. مثلا خود این اپیزود 7 خب انگار باز چیز بود دیگه، باز انگار کاراکتر تو گذشته است، انگار یه جورایی آینده اون گذشته رو داره میبینه، نمیدونم چجوری بگم، چون خیلی موقع‌ها برای تغییر نیاز یه چیزی از گذشته رو کامل حذف کرد، همونطور که حتی تو دیالوگ اثر هست، یا از بین برد حتی تا بشه یه قدم جلوتر رفت و تغییر کرد. در این که فراموش کردن گذشته یا انکار کردنش به شدت اشتباهه، چون همیشه باید ازش یاد گرفت، پس همین دیالوگ بهتره که برای جلو رفتن یک سری چیزها رو باید عقب جا گذاشت. چسبیدن بهش و اون جاذبه و تأثیر چیزها رو هم که باعث میشه یک سری جاها جلوی اون چرخه یا تغییر سخت باشه، نشه اون کارو کرد. آیا کجا میشه که کاراکترها به یه نقطه‌ای برسن که چه نظر ذهنی چه فیزیکی یک سری چیزها رو کاملا بیخیال شن و رها کنن تا بشه یه نتیجه دیگه گرفت؟
که جلوتر مشخصا دیدیم که چطور پاسخ داده شد. ولی خب من به شکل‌های مختلفی کلا داشتم به این مسئله فکر می‌کردم، چه نسبت به خودم، چه آدما، چه کاراکتری که جینکس باشه، هر چی که مثلا میگم خود جینکس چطور هر بار توی این چرخه کشتن گیر میافتاد. یعنی از همون سیزن یک هی می‌خواست یه بلای سر خودش بیاره و به طرز جالبی تو اپیزود 8 چرخه دقیقاً همونجا که اکو اومد شکست، نه تو اپیزود 9 جایی که اکو فرصت به خودش داد و ما تأثیر کلمات رو دیدیم توی لول سوپرنچرال با تغییر زمان و کلمات و دقیقاً جمله خود جینکس از یک یونیورس دیگه الان خودش رو نشون داد. چرخه این بوم رو ترکونن از بین رفت. یه چیزی که الان یادم افتاد و میتونم بگم، شاید حتی این چرخه دقیقاً همون اپیزود 7 شکسته شد. این یهو یادم افتاد فایت جینکس و وای The Boy Savior دقیقاً تو اپیزود 7 سیزن 1 بود. ولی حالا اینجا میبینیم که نه تنها مشخصا فایت نمیدن، جایی که توی یه پارالل یونیورس دیگه قرار گرفتیم و بالاخره حرفهای توی دلمون رو به نسبت بقیه یا همدیگه میگیم. چون میدونید اگه این حرفای توی دلشون رو توی این داستان ما، توی این حقیقت و یونیورس ما بگن، یه جوریه مشکل داره. اصلا کاراکترها توان بیان احساسات و این چیزا رو ندارن. یک سری جاها اصلا اند به نظر نمیاد اگه کاراکتر بخواد هر کیو میبینه همینطوری خوش خالی کنه. خب آره من یه همچین حسی دارم، آره نظر من نسبت به خواهرم همچین چیزی بود، آره من تو رو دوست دارم و این حرفا، که خیلی خوب در اومده بود. یعنی میگم کاراکترها حس نمی‌کنی الکی دارن همینطوری خودشونو خالی میکنن. باید برن تو یک یونیورس پارالل تا بتونن حرفاشونو به هم بزنن تا برگردن اینور و تازه هر بار این چرخه زمان، این چرخه گفتن یه سری کلمات رو هی زمانو برگردونه عقب تکرار کنه تا بتونه اون چیزی که تاثیرگذاره رو بگه و جینکس رو نجات بده. اصلا این که ممکنه یکم بین اپیزودا هی جابجاشم یا برگردم اپیزود 7 میفهمی سر جا اذیت باشه، ولی خب خیلی از حرفایی که میزنم همین اول ویدیوه و نمیخوام جلوتر هی تکرارشون کنم به نسبت هر اپیزود. یعنی همین حرفایی که دارم میزنم رو اپیزود 9 هم میتونه سوار شه. این چی میگم یک سریاش، ولی کلا اثر خودش خب هی برمیگرده عقب به یک سری چیزا اشاره میکنه دیگه، اذیت میکنه آدمو. یعنی یک کاراکتر میمیره زندهش میکنه که باز بکشتش، که باز دوباره توی یک دنیای پارالل نشونش بده که بازم اذیتم کنه، بعد اپیزود 9 بازم بیارتش که بازم اذیتم کنه. بابا من اشکی تو ششام نمونده، بذاری کنار رو ونده رو. نمیتونم. خلاصه که بخوام بیام اپیزود 8 باز سایت کاراکتر ما برگشت و این قضیه جایگزین فلانی بودن رو عملا مستقیم به تصویر کشید دیگه. و چیزی زیادی ندارم راجع به اپیزود 8 بگم، چون صرفا از اون اپیزودا بود که با دقت به هم نگاه کن که دارم یک سری چیزا رو میچینم، اپیزود بعد باهات کار دارم. و توجه کنید نمیگم هیچی نداشت، دقیقاً میگم از اون اپیزودا بود که ریزبی نمیخواست و به یک سری چیزا میشد خیلی توجه کرد که حالا بعداً راجبش فکر کنیم. ولی از نظر احساسی چون فعلا ویدیو رو دارم جلو میبرم، اپیزود 8 خب نهایت یه سکانس باشه که هممون یا خندیدیم باهاش یا دادمون رفته رو هوا لذت بردیم و میریم اپیزود بعد دیگه. البته پایان اپیزود 8 هم هست و جالب بود برام چه رفتار اسکای باشه که اون تغییر و برداشتن عینک صرفا برای این نبود که مثلا ویکتور به اشتباه تصورش میکنه. اینجا اصلا گفت خیال راحت، دلت بر من تنگ نمیشه، من از تو جدام و جدا خواهم شد و به صورت استعاره‌ای چندین تا هدف رو همزمان اچیو میکنه. من خیلی خوشم میاد از چیزایی که چندین تا چیز رو همزمان به دست میارن، چون با فلان چیز پارالل میشه، در لحظه دابل مینینگ فلان بیساره. یعنی شاید من بتونم بگم به صورت استعاره‌ای ویکتور نه تنها الهام و اینسپریشن، بلکه آسمون خودش و یه بخشی از خودش که بهش نیاز داشت رو از دست داد. و اون آخرش نمیدونم چرا، ولی یه لحظه اینطور بودم که ویکتور مرد، این صورت کینرده. یعنی به ذهنم خطور نکرد از وسط یه صورت دیگه بیرون در اومد، اینطوری بودم که صورت کینرد. نمیدونم چرا یه لحظه این به ذهنم رسید، بعد برگشتم دوباره اینطوری بودم که نه اوکی، ذهنم داره قاطی میزنه. یکم سریع بخوام رد شم، وقتی میریم اپیزود 9 خب من واقعا جنگ رو چطور شرح بدم؟ هر کس یه جور به تصویر میکشتش و به یه بخشش توجه میکنه. اگه کلا هم بگی جنگ بده، باز یکی قراره یه چیز دیگه ای بگه. ولی قبل از اینکه بریم سراغ این مسئله که من چطور تجربه باهاش داشتم، به صورت کلی چند تا نکته رو بگم، چون همونطوری که گفتم خب چون بگینگی اپیزودی جلو نمیرم و یه سری چیزا رو دارم میگم، به عنوان کلیت ترجیح میدم اینا رو هم بگم. و این چیزایی که میگم به شکل‌های مختلفی جای مختلفم تکرار کردم.
با توجه به این تصویر، با اینکه ما از اول صورتی ندیده بودیم از جادوگر سیزن 1، ولی خب اگه پشت سر هم می‌دیدیم مدلش فرق می‌کرد. حالا اینم مثلا نباید میگفتم، ممکنه اشتباه کنم، نباید با این مثال جلو میرفتم. میخواستم بگم حتی اگه رتکانی نسبت به سیزن 1 هست و یک سری مسیرها عوض شده، اوکی، باز خوب عوض شده و اوکی پیش میرن چیزها. یه چیز دیگه که میخواستم بگم کلیشه است. نه تنها کلیشه همیشه بد نیست و میتونه افکتیو باشه، بلکه کلیشه مساوی بد نیست. ممکنه شما رو آزار بده که چرا ویکتور با جیس راضی شد به خیال همه چی و اون اوتوپیا بشه، ولی دوتا چیزو نیازه بگم. یکی اینکه اولا به کمک جیس یه تصویر کاملی داشت از اینکه قراره چه گندی بزنه و دید که حتی خودش هم تو تمام تایملاین ها با این قضیه مخالفه و همیشه جیس بهش نشون میده اون تصویر کامل رو. دو اینکه کانتکست این اثر رو شما ولش کن، بحث من کلیشه است به خصوص در کنار آرکین. دقیقاً همون چیزی که سطحی و کلیشه‌ای و تکراری به نظر میاد بیشترین کمک رو میکنه و کافیه. بهتر از اون هم نمیشه اجرا کرد یک سری جاها، و این بهتر نمیشه اجرا کرد یا کل این جمله به خصوص حتما کاری با آرکین ندارم. میگم راجع به کلیشه داریم صحبت میکنیم، ولی اگه کلیشه‌ای اوکی، کلیشه‌ایه، چقدر خوب اینو در آورده که جواب داده و تاثیرش هم اتفاقا بیشتره. از کلیشه هم بگذریم، اینو خیلی کوتاه و ساده میشه گفت تراژدی و غم مساویه با داستان خوب نیست و شما هر چقدر هم احساسات تریگر بشه مساویه با اینکه اثر خوب نیست یا هست و این حرفا نمیشه، و اینکه خوب نیست یا هست هم منکر کننده احساسات و تجربه شما نمیشه. در ادامه همین موضوع، با اینکه اول ویدیو یکم صحبت کردم، ولی مسئله بهترین بودن ابجکتیولی و تکنیک و این حرفا از یه لولی به بعد، توجه کنید، از یه لولی به بعد، چون اکثر آدم اینو درک نمیکنن و چشم بسته میگن چی بهتره چی بهتر نیست، یا هنوز تصویر کاملی از این قضیه ابجکتیولی و تکنیکال و فلان چیزها رو ندارن. اما از یک جا به بعد تکنیک بیفایده است و همه چی شخصیه. یه جور خاصی که یک نفر روایت میکنه داستانش رو، حتی اگه همه چیزاش تکنیکی خطا باشه و بد باشه، ممکنه جوری به یه شخص به خصوصی بخوره که براش بشه بهترین. و در اتمام این حرفا دیکتاتوری نیستش که الان بگیم خب این شخص کسخل است، این آثار بر اساس این الگوریتم های ریاضی خوب هستن و ما حکومتی خواهیم ساخت که همه این آثار رو دوست داشته باشن حتما، مگر نه برن بمیرن یا سطل آشغال هیل فلان. خب نمیشه که. یه چیزی که داره مخم میخوره، همین الان هم توجه میکنید باز متنم داره شاخه به شاخه میشه. سختمه الان نگاه کنم حتی واکنش خودم رو اپیزود 9 یا اپیزود 9 رو باز کنم که تیکه تیکه باهاش جلو بیام و راجبش بخوام صحبت کنم. به جاش نشستم به این چیزا دارم اشاره میکنم، ولی نمیشه انکارش کرد. بالاخره میرسیم به اپیزود 9 و چیزی که جلوتر گفتم رو جینکس انجام میده. هم لاست دراپ رو میسوزونه، هم صندلی سیلکو رو. اون هیچ، توجه کنید همونطور که جلوتر گفتم اکت 3 انگار در رابطه با شکستن این چرخه هاست و حالا لیترال جینکس بازم میخواد خودش رو به این ببره، ولی اکو جلوشو میگیره و این چرخه تکرار یک بار همینجا تموم میشه. چون ویدیو نکات نیست که بخوام به ترتیب باشم و کلا شلخته پلخته هم از اول اومدم جلو، نیازه بگم به نظرم همون آخرش هم جینکس نمرد و صرفا کنار کشید و بالاخره سوار چیزی شد که همون اپیزود اول بهش اشاره کرد. یه تصویری هم رو صفحه میذارم که خب دیگه نمیخوام خودم تکرارش کنم. تنها چیزی که به نظرم سند همچین محکمی نیست لبخند کیتلینه، به خاطر اینکه انگار داره به خوندن وای لبخند میزنه، ولی خب ممکنه همزمان دوتا کار انجام بده. تئوری و نکات و اینا هیچ. در کنار همه اینا قبلا تو چنلم اینو گفتم، در اینی که چقدر حال به همزن من توی اثر قلم نویسنده و تصمیمهاش رو حس میکنم، جای دیگه کاراکترهای شکلی به خودشون جون میگیرن که حتی انگار نویسنده هم نمیتونه متوجه بشه دقیقاً کاراکتر چی تو ذهنش میگذره و ممکنه چی کار کنه و این خیلی زیباست. حرفم اینه، نمیخوام به این نکات توجه کنم، نمیخوام بگم اینجا معنی از اینه، اینجا نویسنده داره این کارو میکنه. کاراکترها یه جوری در آوردن که آره میفهمم شاید یه سری جا حس شرودینگری داشته باشه نمردن جینکس، یا اگه مرده فورست به نظر بیاد که صرفا از اول تا آخر تراژدی باشه. نویسنده تصمیم گرفته است که از اول تا آخر یه کاراکتر فقط تراژدی
باشه. من میگم اصلا نه تنها اینطوری نیست چون نمرده، چون چرخ شکست، اون سایکل تموم شد، کاراکترهای همچین حسی دارن. نمیشه بازم اون شکلی چیز کرد که آره نویسنده این کارو کرده که صرفا تراژدی باشه، صرفا ناراحت کننده باشه. تو واسه مهمه تو ذهن کاراکتر چی میگذشت، اصلا کاراکتر به چی فکر میکرد، کاراکتر چطور برای تو جون پیدا کرد. و زیباست دیگه، این چیزا واقعا زیباست. اوایل اپیزود 9 چیز خاصی نمیتونم بگم، صرفا جنگ دیگه، جنگ بد. انبسا هم یکم خفن نشون میدیم که پروپاگاندا، مخاطب بره لیگ بازی کنه، فکر کنه حس بازی کردن قرار اینطوری باشه. نیست عزیزان، اینطوری نیست. لیگ نریزیدا. حالا اون به کنار، سر دیزاین ویکتور یه چیزی که برام خیلی خفن بود و تو نکات اکت 2 گفتم اینه که خب یه ماسک عملا هویت ویکتور رو میسازه و نمادشه، ولی اینجا انگار اون ماسک از تو وجودش در اومده، هیچ اصلا ماسکی در کار نیست. ماسک خود صورتشه که دو تیکه شده و این خود واقعیشه که از این جسم به صورت سلستیال بیرون زد و این حرفا. و خیلی حال کردم کلا با دیزاینش که این ماسکش انگار صورت خودش بود یا اصلا انگار ماسکی نداشت، حالت فیسلس داشت و باحال بود کلا، خیلی باحال بود. اینکه یکم زودتر میام جلوتر یا هی رد میکنم به خاطر اینکه گفتم اکثر حرفامو زدم و نهایت بعد همونا رو تکرار کنم به نسبت اپیزود 8 یا 9 یا جاهای مختلف. ولی مثلا جاهایی که واکنش متفاوتی عجیبی ازم گرفته، مثلا یه جایی تو اپیزود 9 که تیر و مدی زد، اینطور بودم که وات، که شیلد مل باعث شد خودش بمیره، فریاد لعنت بهت میزدم و عشق میکردم از مردنش که یکم غیر انسانیه. ولی خب در هر صورت هر جور دارم نگاه میکنم تو متن و همه چی، مثل اینکه جلوی تکرار رو نمیتونم بگیرم و بازم باید بگم که با اپیزود 9 این جنگ احساسات و کنار هم قرار گرفتن چیزها بالاخره به نتیجه داره میرسه و به نظر هم خوب نمیاد. قشنگ داشتم از شوک منفجر میشدم که یعنی چی، چرا دارن همه از بین میرن؟ خود جیس هم که کنترل کرد ویکتور تا د بوی سیویر اومد و یه جوری همه چی رو ریسک کرد که اینطوری هم هولی شد این کاراکتر دنیا رو نجات داد، ولی به نظر بدترین پایان رو برای خودش گرفت. چرا؟ چون گفتم این آدم تو اپیزود 7 اومد تو یونیورسی که با تقریبا 99% همه چی خوب بود، ولی اولین واکنشش این بود که باید برگردم چون کسایی هستن که به من نیاز دارن. خب من دستتو میبوسم اکو جان. اصلا به طرز گیج کننده الان متنم تیکه تیکه شده و نمیتونم بنویسم. خودم هم در دیدن اثر یا نوشتن این متن خورد شدم، موندم به چی اشاره کنم یا راجع به چی صحبت کنم. قولی که اکت 2 جیز باز به خود ویکتور درست داده بود و این باترفلای افکته یا رؤیای چیزها و اینکه به کی تو زندگیمون توجه کنیم یا نگاهمون رو بهش نگه داریم، از وات ایف ها بگم، وات could have been ها بگم، که به طرز جالبی اصلا کار نمیکنن. یعنی اگه شما از اول اون داستان توی اون یکی یونیورس رو بگی، قرار نیست هیچ جذابیتی واسه داشته باشه چون همه چی نرماله. تراژدی و تمام اون چیزهایی که کاراکتر توی این داستانی که تو داری بهش میبینی و نرسیده اون وات ایفا رو قشنگ میکنه. ولی خب یا از ویکتوری بگم که جیس رو نجات داد تا خودش رو نجات بده و باز دوباره تکرار این مسئله که نمیشه حرف زد. آره شاید من بتونم اون زمان و فرصتی که دارم و ازش استفاده کنم، ولی نمیدونم چه واکنشی ممکنه بگیرم که زمانو برگردونم عقب تا کلماتم رو عوض کنم، تا اون حسی که دارم رو برسونم و اون چیزی که میدونم رو. نمیشه حرف زد، نمیشه. من تا واکنش نگیرم نمیفهمم تونستم هدفم رو به دست بیارم یا نه. الان یه درخت رو تصور کنید، نمیشه. خب همینجا تموم شد. من هر چقدرم تعریف کنم اون تصویری که من از اون درخت دارم یا شکلی که من بهش نگاه کنم و حسی که پشتش میذارم و نمیشه چیز کنید. صحبت راجع به تکنیک و این چیزا بهانه است، مهم تونستن تعریف کردن این حسه. Encore plus près de tes adversaires. Mais ma meilleure ennemie, c'est toi. I don't fucking care. ولی بوچه رفته اینجا. که نمیشه تعریف کرد چند هزار تا چیز از ذهنم میگذشت و این واکنش هم که دیدید قرار نیست ویدیو بشن، ولی شاید برای خودم به شکل عزیزی نگهشون دارم چون برام جالب بود این تجربه رکورد کردن و دیدن خودم و این حرفا. ولی همینه عزیزان، من شما رو نهایت میتونم با ترکش ها و غم تمام شدن این زیبایی و خوشحالی صلح این جنگ و پایان این چرخه یا حالا هرچی که هست
تموم کنم و این کلماتی که استفاده میکنم تا از این گیج زدگی در بیام. خودم الان حقیقتا گیجم، حس پیچیده‌ای دارم و من دوست دارم یعنی خوشم میاد که یه اثری اینطوری نیستش که خب اینجا صرفا قرار ناراحت باشی، خب اینجا صرفا قرار خوشحال باشی. چندین تا حس همزمان و پیچیده‌ای رو بهت میده که نمیشه تعریفش کرد. نمیتونم با دوستان بحث کنم، نمیتونم متنی بنویسم و شاید در این اینکه حس میکنم این ضعف منه و سعی بر اصلاحش دارم، اینجوری همه چی درسته و جای خودش قرار میگیره. به جای پیدا کردن کلمات و ادبی کردن چیزی که هیچ کمکی به هیچی نمیکنه، تهش هم قراره همه چی رو سخت‌تر کنه، دقیقاً بخوام ویدیو رو همینطوری نگه دارم تا بتونم بعداً دوباره خودم نگاه کنم این ویدیو رو و لبخند بزنم به نقص‌هاش که منو من میکنه، نه جاهایی که هرچی بیشتر وقت گذاشتم دیدم از نتیجه همش ناراضی ترم و حتی عقب برگردوندن زمان هم قرار نیست هیچ کمکی کنه و باید انقدر زمان رو عقب برگردونم که منفجر بشم چون چیزی از من نمیمونه دیگه. و الان من اینجام گفتم این تجربه خودم با اکت3 رو تعریف کنم. نمیدونستم چطور اون تجربه پیچیده‌ای که با اکت3 داشتم و چند نظر احساسی قلبم مغزم با هر چی درگیر بود و چطور من تعریف کنم. هر قدمی که اپیزود داره میاد جلو خودم دوباره نگاه کنم، همون لحظه‌ای که اصلا دارم نگاه میکنم برای بار دوم تیکه تیکه متنمو بنویسم، بشینم واکنش خودم رو ببینم. نمیدونم، همین در تلاش چرخوندن چیزها به سمت خودم نیستم، هرچند هدف کل این چنل و ویدیو همینه. تجربه خودم از نظر احساسی یا هر چیزی که هست در این نقطه‌ای که قرار دارم بتونم اونو تعریفش کنم تا یک نفر دیگه هم بتونه باش ارتباط بگیره و شاید با هم سوار یکی از این چیزا بشیم و بریم دماسیا. همین عزیزان، چیز دیگه نمیمونه. دمتون گرم که ویدیو رو تماشا کردین. این حرفا امیدوارم لذت برده باشید. به خصوص از اثر ویدیوهای دیگه هم قطعا از آرکین خواهم داد، ولی حقیقتا الان که این ویدیو رو دارم رکورد میکنم باز دوباره موقع ضبط این ویدیو بازم از نظر احساسی چون تریگر شدم سرگیجه دارم، اصلا دارم میافتم، یه حسای عجیب و غریبی دارم که میگم نمیشه تعریفشون کرد. اصلا حالم خوش نیست و نظر احساسی الان انقدر درگیرم که با هر کی صحبت میکنم واکنش‌های خیلی شدیدتر نشون میدم که اوکی هم هستم، میخوام تو این حس بمونم فعلا، ولی آره دیگه چیز دیگه نمیمونه. از تجربه خودتون با اکت3 هر چقدر که خودتون دوست دارید صادقانه برام بنویسید، همشون رو میخونم و لذت میبرم از اینکه این حسا رو ما میتونیم با هم به کمک همچین اثری به اشتراک بذاریم. دمتون گرم و شب روزگار. کاراکتر 3 بار میمیره. Death of Innocence, Death of Naivety and Death itself. Pacing got us. Yeah! صدا تیر زدن که شنیدم ها. Oh my god bro, oh my god. اینم شیله نشونه دادن، خدا لعنتتون کنه. جینکس انگار همه اینا رو پلن کرده بودن.